قرمه سبزی میاد؟ عزیز من، بوی گوشت که نمیاد از قرمه سبزی، بوی سبزی است که شما رو به هوس میندازه. دقیقا چون همینطوره، به خاطر اینکه ما هنوزم که هنوزه تو خونمون بوی قرمه سبزی رو داریم، یعنی درست میکنن همیشه، من از اون بالا میفهمم، میگم به به بوی قرمه سبزی میاد، در صورت که ما گیاهخواریم. و تازه شما وقتی که گیاهخوار میشی، اون قرمه سبزی که توش گوشته، اون بوی گوه گوشته رو از یه فرکانسی میفهمی، یعنی تازه میفهمی قرمه سبزی واقعی اون قرمه سبزی گیاهیه که گوشت توش نیست. و دقیقاً درست میگه آقا سعید، عطر قرمه سبزی به خاطر اون عطر سبزی قرمه است، به خاطر اینه که سبزی قرمه با سبزی آش فرق داره، به خاطر عطرشونه. بله، حالا یه سری از دوستان پیششون سوال پیش میاد که اوکی، اگه گوشت نخوریم قوای جنسی از کجا بیاریم؟ یعنی تستوسترون بدن ما چجوری بیشتر ترشح بشه؟ آقا شما شما بگو قوای جنسی رو از کجا بدیم بره ما گیاهخوارا؟ آره الان من میگم پدرم در اومده انقدر ببین، قوای جنسی دارم. شما وقتی که یه دونه پیاز میخوری، انقدر سطح تستوسترون بدنت میره بالا که وقتی شبش میخوای سکس کنی، اگر مثلا ببخشید من انقدر راحت حرف میزنم، اگه بخواد مثلا 10 قطره از بدنت آب منی بیاد بیرون، 30 قطره میشه، به خاطر اینکه گیاهان تستوسترون بدن رو خیلی میبرن بالا. همون سیری که مصرف میکنی خیلی تستوسترون بدن میبره بالا. زعفرون وقتی که مصرف میکنی کمر مرد صفر میشه، خیلی بیشتر شهوتی میشه. ولی شما وقتی گوشت رو میخوری این نیست، اینجوری نمیشی، چون اون گیاه هست که داره باز اونجا به تستوسترون میده. من ورزشکار نیاز دارم به تستوسترون، چیکار میکنم؟ زورا یه پیاز میندازم بالا، مثل اسب میرم تمرین میکنم. خب به خاطر اینکه مردم آگاهی ندارن و همش اطلاعات غلط. و یه چیز دیگه ای که هستش، اگر شما گوشخوار نباشی، اون داروسازه دیگه نمیتونه داروهاشو بفروشه، دکتره دیگه نمیتونه سر کارش باشه. شنیدی میگن قدیمی‌ها کمتر دکتر میرفتن، قدیمی‌ها کمتر، چون قدیمیه یه دونه چیز داشته تو خونش، یه دونه طویله داشته، گوسفندای خودش هم نمیکشته، اضافه هم میذاشته میشده. گرفتی شد؟ نمی اومده دست ببره تو اکونومی، توی طبیعت دست ببره، زندگی همه رو از بین ببره. یه دونه همبرگری که شما میری مصرف میکنی از بیرون مکدونالد بخری، 80 لیتر آب مصرف میشه در قبال یه دونه همبرگر. چه جوری؟ از ابتدای ساخت، کشت، بزرگ کردن یه گاو، گوساله، گوسفند تا انتهاش 80 لیتر آب برای همون یه دونه همبرگر تخمین زده شده. که حالا بماند که کلی گاز گلخانه‌ای درست میشه، کلی داستان توی اکونومیک دنیا به وجود میاد. میخوام بهتون بگم فقط این نیست، یعنی فقط این نیست که شما داری به بدن خود ضربه میزنی. ببین اکثر ایرانی‌ها معده درد دارن، پیش خودشون میگن عصبی ام به خاطر اینکه معده، نه عزیزم، به خاطر گوشته. چون اسید معدت رفته بالا، انقدر گوشت خوردی معدت نمیتونه دیگه اون گوشت رو هضم کنه. همش معده درد داری، همش عصبی، همش استرسی، یارو راحت میزنه آدمه رو میکشه. چرا؟ از ترسش. ببین روح الله داداشی خدا بیامرز، یادته یه بچه 16 ساله زد تو گردنش مرد؟ آدم قوی که نمیاد از ترسش، نمیترسه که. آدم قوی ریلکسه، با مشکلات کنار میاد، حلش میکنه، تمام میشه میره. اون آدم ترسو است که چاقو میذاره تو جیبش، تق میکنه تو شکم یارو. گرفتید شد؟ به خاطر اینکه گوشته رو میخوری ترسو میشی، به خاطر اینکه اون استرسی که تو اون جونور هست موقع مرگ انتقال میشه توی روح خودت، تو جسم خودت. حالا چیزایی که بود تا الان ما میدونستیم در اختیار شما گذاشتیم. حالا اگر سوال دیگه هست ما در خدمتیم. آقا امیر اجازه هست من یه لحظه حرف بزنم؟ چاکرم داداش، بفرمایید. سلام، شب همگی بخیر. من یه 10 سالی هست که گیاهخوارم. خیلی بهم میگفتن که بعد از 7-8 سال عوارضشو میبینی، ریزش مو، قوای جنسی، لاغر شدن. ولی الان 12 سال شده. بعد من توی همین گیاهخواریم توی ورزشم، توی شنا قهرمانی داشتم،
توی اسکیت قهرمانی داشتم، موام نریخته، مشکل جنسی ندارم، وزنم کم و زیاد نشده، پوک استخوان ندارم. فقط یه چیز حرف آقا سعید که گفتش که موقعی که حیوانات رو میخورین ترسو میشین، من بیشتر حیوانات رو میخوردم وحشی میشدم، یعنی حیوانات جفتش رو با همه میخوردم آقا شهرام، اهلی هم تر شدم. توی یه جاهایی ترس و استرس میاد سراغه، توی یه جاهایی هم وحشی میشی. دقیقاً جفتش با همه، درست میگی. به خاطر اینکه اون مرگه هم ترس و استرس بوده همراهش، هم یه حس نفرتی همراهشه، یه وحشیگری همراهشه دیگه. به هر حال جفتش هم خوی وحشی به شما میده، هم استرس و ترس رو به شما میده. من قربونت اجازه برم. دارم یه لحظه آقا شهرام، همینجا جان. من میخوام یه چیزی رو اضافه کنم. زمانی که شما یه سری از دریچه های زندگیتون باز میشه، حالا اللحاظ یه چیز دیگه، یه سری ببین، تا حالا شنیدی طرف میگه این کارو کردم ولی نمیخواستم؟ شنیدی؟ بله. میدونی اون کارو کی کرده؟ میدونی که هر انسانی میتونه توی بدنش، توی روحش 20 نفر 100 نفر روح سرگردون وارد بدنش کنه. اینو میدونستی؟ نه. خب این دلیلش اینه که شما زمانی که دریچه ای از بدنتو باز میکنی، این ارواح سرگردون، ارواح خبیث میان توی روح شما، میان تو بدن شما، که شما در آن واحد قادری بشی تبدیل بشی به یه آدم دیگه. در آن واحد میشی یه آدم کوچولو بچه، در آن واحد میشی یه آدم وحشی که قادری 10 نفر بکشی، در آن واحد میشی یه دونه معلم، در آن واحد. خب به خاطر چیه اینا؟ خب اینا همش علمیه ها. شما زمانی که حالا میری تو کلیسای برزیلیا، نمیدونم تو یوتیوب فیلماشون رو دیدی یا نه، وقتی که دارن این ارواح خارج میکنن از بدن اینا، طرف به چندین نوع صدا و لهجه و وایس، وقتی که این ارواح از بدنش بخواد خارج بشه تغییر میکنه. و زمانی که مثلا 10 تا ارواح بدنشون خارج میکنن، طرف میشه تازه خودش. خب شما وقتی که گوشت میخوری، قتل داری انجام میدی، یه دریچه باز میکنی که چند تا روح بیاد تو بدنت. من حرفم اینه که شما زمانی که ترسو میشی و زمانی که وحشی میشی، شما یه دریچه رو واسه اون قسمت باز کردی، یعنی یه دنیای دیگر رو دریچه‌شو باز کردی برای یه دنیای دیگه. من این حرفا رو از خودم در نمیارم، من نشستم تحقیق کردم، فیلم دیدم در موردش. و زمانی که میشه یه گیاهخوار، تازه میشه خودت، تصمیم گیریت میشه یک، قدرت صحبت کردنت میشه یک، قدرت انتخابت میشه یک. نیازی نداری از کسی سوال بپرسی که اینو بگیرم این کارو بکنم، مشورت نداریم، طبیعت خودش میاد میده بهت میره. رفیقت که میاد تو زندگی طبیعت آورده، رفیقتو حرض میکنه چون آدم بدیه، داره بهت تشر میزنه، میخواد نقشه بچینه واسه طبیعت، میندازه میره. داداش این فلسفهش خیلی بیشتر از اون چیزیه که شما الان مثلا در مورد، حالا ایشالله واردش بشی، خودش بهت دانایی میده، خودش بهت آگاهی میده. آقا سعید گفتم 12 سال گیاهخوار هستم، نمیخواستم واردش شم، خواستم تجربه‌مو بگم که بعضیا میگن آقا که ایمان بعد فکر از کنم صحبت داره. ایمان خانم صحبتی داری، بفهم. داداش من داشتم